نداء الحق صوت قد شجاني وبلغني الحقيقة والأماني وكان لي السبيل إلى المعالي ونورا للهداية والبيان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد مننا على موسى وهارون ونجيناهما وقومهما من الكرب العظيم ونصرناهم فكانوا هم الغالبين وآتيناهما الكتاب المستبين وهديناهما الصراط المستقيم. صدق الله العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد وحبيبنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه. در سوره مبارکه صافات قصه ها و داستان های از انبیاء علیهم الصلوات و التسلیمات می خواندیم. عرض کردم که 7 از انبیاء ذکرشون در این سوره مبارکه هست که در همه این هاست این انبیاء، این پیامبران به کمک الله احتیاج داشتند. اینها نیازمند بودند، برای اینها مشکلات آمد، حوادث و مصائب آمد و اینها در مشکلات و نیازمندی های خودشون خدا را فریاد زدند، از الله استمداد طلبیدند. پس کسی که خودش نیازمند کمک هست او نمیتواند از دیگری کمک برطرف بکند، کمک به دیگری بکند، از دیگری مشکل دور کند. ما واقعه حضرت نوح را خواندیم، ابراهیم را خواندیم، این سومی هست موسی و هارون. الله می فرماید ولقد مننا علی موسی و هارون، ما بر موسی و هارون منت گذاشتیم، ما بر آنان احسان کردیم. احسان خدای عزوجل چی بود؟ که کمال نبوت به اونها داد، پیغمبری به اونها داد، خدا داد. لذا این احسان بزرگی هست. و نجیناهما و قومهما من الكرب العظیم، این هم من جمله احسانات الهی هست. آن دو را نجات دادیم و قومشان را از مصیبت بزرگ. مصیبت بزرگ آزار و اذیت فرعون هست. فرعون اونها را چگونه اذیت میکرد، شکنجه میداد قومشان را. پس ببینید اونها را ما کمک کردیم. هر جا اگر قدرتی هست قدرت الله است، نجاتی هست برمیگرده به الله عزوجل، و اگر هلاکت دشمنان هست هم برمیگرده به الله. و نصرناهم، ما اونها را یاری کردیم. فکانوا هم الغالبین، آنها غالب شدند، آنها پیروز میدان شدند، آنها بر دشمنان خودشون چیره شدند. و آتیناهم الکتاب المستبین، این که همه چیز را خدا به خود نسبت داده این معنادار است.
یعنی همه چیز ما دادیم، همه چیز ما کردیم. ما به آنان دادیم کتاب روشن، کتاب واضح، تورات. و هدیناهما الصراط المستقیم، ما آنان را به صراط مستقیم راهنمایی کردیم. و ترکنا علیهما فی الاخرین، و بر آنان نام نیکی گذاشتیم در آخرین. ذکر خیر، نام نیک که از موسی و هارون به نیکی یاد میشه در امتهای بعدی. همه این کمالات به رب برمیگرده، به الله برمیگرده. لذا اگر در دنیا خیری هست، حسنی هست، خوبی هست، کمالی هست، همه و همه به الله برمیگرده. پس چرا بندگان خدا را فراموش میکنند و به بندگان میچسبند؟ الله میفرماید که سلام علی موسی و هارون، سلام خدا، سلامتی از جانب الله بر موسی و هارون. انا كذلك نجزی المحسنین، ما بندگان مخلص را اینگونه پاداش میدیم. یعنی چه؟ یعنی صاحب سلام و ثنا قرار میدهیم، هم اونها را تعریف ستایش و هم بر اونها سلام الله میفرستد. و الله عزوجل این جایگاه، این عزت را به مخلصین عنایت میفرماید. پس ببینید اگر در پیغمبری هم صفتی هست، کمالی هست، نبوغی هست، بازم به رب سبحانه و تعالی برمیگردد. بنابراین انسان نباید اصل را فراموش بکند و به فرع بچسبد. انهما من عبادنا المؤمنین، همانا آن دو از بندگان مؤمن ما بودند. و ان الیاس لمن المرسلین، همانا الیاس هم از فرستادگان بود. الیاس بیشتر معتقدند که یکی از انبیاء بنی اسرائیل بود. الله تعالی الیاس را، تفصیل الیاس هم در قرآن نیامده، فقط همین آمده که الیاس مبعوث شد به سوی قومی که بعل را می پرستیدن. و در مقدمه کتاب و در مسئله اله شما خواندید بعل بتی بود که به طول 12 ذراع مردم او را جمع بودند اطراف اون و او را عبادت میکردند. این بت را از طلا درست کرده بودند و 400 تا خادم فقط داشت، مجاور داشت. یه لنگر بزرگی درست کرده بودند و هزاران نفر اینجا نان میخوردند، شکمشون سیر بود به خاطر همین بعل. هر کسی هر چی می آورد، هر خوراکی می آورد. و جنی بود، شیطانی بود در این بعل، همیشه در جوف بعل همیشه با مردم سخن می گفت، صحبت می کرد. این مجاوران صدنه صحبتهای او را برای مردم بازگو می کردند. الیاس علیه السلام برای اونها مبعوث شد، اونها را تبلیغ کرد. الله می فرماید و ان الیاس لمن المرسلین، همانا پیامبر ما الیاس از مرسلین هست. اذ قال لقومه الا تتقون، زمانی که به قومش گفت ای قوم آیا شما از خدا نمی ترسید؟ آیا از شرک و از عبادت غیر الله نمی ترسید؟ اتدعون بعلا، آیا شما فریاد می زنید بعل را، یعنی بعل را صدا می کنید. فکان الشیطان یدخل فی جوف بعل، علامه قرطبی گفته فکان الشیطان یدخل فی جوف بعل، شیطان در جوف بعل و در درون بعل وارد شده بود. یتکلم بشریعت الضلاله، شریعت ضلالت، یعنی
راه زلالت را به مردم نشون میداد. و صدنه یحفظونها و یعلمونها الناس، صدنه و خدمه که اونجا بودند در کنار و اطراف بعل بودند، اینها از اون شیطان دریافت میکردن هر سخنی که بود و به مردم تحویل میدادن. این مطلب را بار بار تاکید کردیم که همیشه شیطان ها از اونجا که تمرد دارند و دوست دارن مردم گمراه بشن، همیشه در چنین جاهایی که مردم جمع میشن، جاهایی که احتمال شرک و خرافات است، در چنین جاهایی وارد میشن، جمع میشند و سعی میکنن مردم را بیشتر گمراه بکنند. یه جایی مثلا مردم حرکات میبینند، مردم صدای میشنوند، مردم نوری میبینند، اینا تمام حرکات کرامت اون آستانه نیست، بزرگی اون کسی که اونجا هست. اگر اونجا انسانی دفنه، اون پیش خدای عزوجل است، اون با اعمالش مشغوله، یا خوبه یا بده. اگر خوبه در بهترین جا هست، اگر بده در سجین و بهترین جا هست. لذا با مردم کاری ندارد و هم عن دعائهم غافلون. قرآن فرموده از دعا و فریاد مردم بی خبره، او هر چی باشه خبر نداره. پس اگر کسانی به نمایندگی از او سخن میگویند، صدایی میشنوند یا حرکتی میبینند، این همین شیطان ها هستند، شیاطین هستند، جنات هستند که اونجا نفوذ کردند و مردم را گمراه میکنند. لذا الله میفرماید اتدعون بعلا و تذرون احسن الخالقین. الله، شما بعل را فریاد میزنید و بهترین خالق را یعنی الله را میگذارید، اون اللهی که ربکم و رب آبائکم الاولین، رب شما و رب پدران اولین شماست. وقتی که الیاس این تبلیغ بلیغ را برای قوم کرد، فکذبوه فانهم لمحضرون، در این دعوت توحید الیاس را تکذیب کردند، فانهم لمحضرون، اینها حاضر میشوند، حاضر کرده میشوند در جهنم. الا عباد الله المخلصین، استثناء هست، مگر بندگان الله که برگزیده هستند، اونها در جهنم حاضر نمیشن. معنیش اینه که بعضی بندگان برگزیده الله عزوجل را مردم برای معبودیت انتخاب میکنن، مثل عیسی، مثل ملائکه. اونها نه به عبادتشون راضی هستند و نه خبر دارند. بله. و ترکنا علیه فی الاخرین، ما در آخرین نسلهای بعدی نام نیک و ذکر خیری از الیاس علیه السلام گذاشتیم. سلام علی الیاسین، سلام بر الیاس. انا کذالک نجزی المحسنین، ما اینگونه پاداش نیک میدهیم نیکوکاران را یا مخلصین را. پاداش نیک چیه؟ صاحب سلام و صاحب ثنا، از سوی الله عزوجل به اونها سلام گفته میشه و تعریفشون میشه. انه من عبادنا المؤمنین، بدون شک الیاس از بندگان مؤمن ما بود. و ان لوطا لمن المرسلین، این داستان پنجم است، داستان لوط علیه السلام، که حاصل و نتیجه اینه که ایشون هم در سختترین شرایط الله را فریاد زد، محتاج الله بود، الله او را نجات داد، الله به دادش رسید. لذا الله می فرماید و ان لوطا لمن المرسلین اذ نجیناه و اهله اجمعین. لوط از مرسلین و از فرستادگان هست زمانی که ما او را نجات دادیم و اهل لوط را از و اهله اجمعین، تمام متعلقین لوط را، الا عجوزا فی الغابرین، مگر پیرزنی که زنش بود، فی الغابرین، در میان کسانی که ماندند، ماندگار شدند، ماندند و عذاب خدا بر اونها. زنش چون که کافره بود، مسلمان نبود. ثم دمرنا الاخرین، سپس ما بودیم که نابود ساختیم، هلاک کردیم بقیه را.
و انکم لتمرون علیهم مصبحین. الله عزوجل اهل مکه را خطاب میفرماد که شما مردم مکه از اونجا مرور میکنید صبحگاهان، وقتی که بخواید به طرف شام بروید، به طرف برای تجارت شام بروید، شما هر صبح از کنار اونها رد میشید. منظور اینه که شما میبینید با چشمان خودتون روستاهای صدوم را که خدای عزوجل چگونه ویران کرده. و باللیل و وقت شب هم، یعنی صبح و شام. افلا تعقلون، آیا شما درک نمی کنید سرانجام کفر و شرک را؟ همین روستا را که ببینید شما نمی فهمید که سرانجام تمرد چیه، سرانجام نافرمانی خدای عزوجل چی میشه؟ شما چرا برای خودتون درس نمیگیرید؟ و ان یونس لمن المرسلین. همچنین الله عزوجل میفرماید یونس نبی از فرستاده شدگان بود. یونس را هم ما به سوی قومش فرستادیم. اما اذ ابق الى الفلک المشحون، داستان یونس را ما مفصل در سوره یونس خواندیم که یونس علیه السلام یک خطا اجتهادی کرد. یونس بر این پندار بود که اگر پیغمبر در میان قوم باشد هیچگاه عذاب نمیاد. فکر میکرد الان که خدا وعده عذاب داده دیگه باید ترک بکند. ترک کرد، اجتهاد کرد، هنوز خدا دستور داده نبود. لذا الله می فرماید اذ ابق الى الفلک المشحون، زمانی که گریخت به کشتی که پر بود. فساهم، اونجا کشتی به گرداب افتاد، به مشکل دچار شد، قرعه کشی کردند، قرعه اندازی کردند. فکان من المدحضین. ساهم یعنی قرعه اندازی کردند. یونس از مدحضین بود، یعنی نامش در آمد، قرعه به نام او در آمد، این که نام او آمد. و حتی گفتن در تفاسیر که بقیه دیدند که انسان شریفی هست، انسان با شخصیتی است، گفتن نه شما نیستید، دوباره قرعه کشی کنید. 3 بار کردند، هر بار نام یونس علیه السلام در می آمد. یونس گفت نه، اون کسی که از آقایش فرار کرده، از محسنش فرار کرده منم. من بدون اجازه رفتم، من باید خودم را بندازم تا این کشتی شما آرامش بگیرد. بنابراین یونس علیه السلام خودش را انداخت در دریا. اونجا اون ماهی از قبل دهنش باز بود و آماده باش بود که این امانت الهی را تحویل بگیرد. الله می فرماید فالتقمه الحوت، حوت و ماهی او را بلعید، در حالی که وهو ملیم، اون در نفس خودش، در دل خودش و در قلب خودش را ملامت می کرد. ببینید این بیان توبه قلبی یونس است. فلولا انه کان من المسبحین بیان توبه لسانی هست. برای بازگشت الله عزوجل 2 توبه لازم است، هم قلبا هم زبانا. لذا ابتدا یونس علیه السلام در دل خود را ملامت می کرد، در قلب خودش را و هو ملیم خودش را ملامت می کرد. من کار خوبی نکردم، من عجله کردم. لذا اول در دل توبه کرد، از ته دل برگشت به سوی الله. الله ای الله من اشتباه کردم. فلولا انه کان من المسبحین، این توبه زبانی هست. الله می فرماید اگر او تسبیح گویان نبود. تسبیح چی بود؟ لا اله الا انت سبحانك انی کنت من الظالمین. اگر این تسبیح را نمی گفت للبث فی بطنه الی یوم یبعثون، در شکم ماهی میمان تا روز قیامت. تا روز قیامت جایش اونجا بود. اما فنبذناه بالعراء وهو سقیم، ما یونس را در بیابان بیرون، عراء میگویند جایی که هیچ آب و علفی نباشد، جایی که بدون سایه باشد، بدون عرض کنم که سبزی باشد، اونجا انداختیم. و هو سقیم، یونس علیه السلام
از آنجایی که چندین وقت در شکم ماهی مانده بود، ملول بود، مریض بود، چقدر ماند قرآن تعیین نکرده، والله عالم 3 روز، 40 روز، کمتر بیشتر مشخص نیست. بالاخره اونجا هیچ چیزی نبود، سایه‌ای نبود، الله عزوجل لطف کرد. ببین همه این الطاف، همه این احسانات مال الله است. حتی پیامبرانی که شما احیانا پیامبران را صدا میزنید، مخاطبین قرآن گفته میشه، شما پیامبران را فریاد میزنید، از اونها استمداد میکنید، همه اونها در مشکلات، همه خدا را فریاد زدن. این مسلک انبیا است. اگر واقعا شما میخواهید حق را بیابید، حق را ببینید، شما هم فقط در حاجات و مشکلات، در همه احوال ربتون را صدا بزنید. الله می فرماید و انبتنا علیه شجرة من یقطین، ما رویاندیم بر آن درختی. اونجا رویاندیم یعنی به خاطر او برنامه ریزی کردیم. من یقطین، این درخت از یقطین بود. یقطین بعضی گفتن که کدو را میگند، ببینید، و بعضی میگن که نه، یقطین هر آن درختی را میگن که ساق داشته نباشد. بعضی درختان ساق دارند، تنه دارند و قد میکشن بالا میرن، بعدا برگ دارند. بعضی ها مثل کدو و بطیخ و خربوزه و هندوانه اینا ساق ندارن، فقط چی دارند؟ برگ دارند. چنانچه علامه ابن جریر نوشته، امام ابن جریر، کل شجرة لا تقوم على ساق. یقطین هر اون درختی را میگن یا بوته میگن که بر ساق نباشد، کالدباء والبطیخ والحنظل، مثل کدو، خربوزه، حنظل و نحو ذلك، فهي عند العرب یقطین. ابن جریر. ولی علامه نصفی در تفسیر مدارک گفته نه، یقطین فقط به کدو میگند. همه این نوع درختانی که بدون ساق هستند نه. الیقطین الجمهور على انه القرع، جمهور بر این اعتقاد است که این به معنی قرع هست، همون کدو. و فائدته ان الذباب لا یجتمع عنده، یکی از فوائدش اینه، ایشون نوشته که مگس جمع نمیشه. مگس که حامل میکروب هست، اینجا وقتی که یقطین باشه، کدو باشه، کدو خیلی عرض کنم که منافع داره، فواید داره. من جمله این گفتن که وقتی که برگش باشه اونجا مگس نمیاد، جمع نمیشه. و کدو قطعا حکمت هایی داره که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم هم دوست داشتند، غذایش را دوست داشتند، خوراکش که از کدو درست میشد دوست داشتند. به هر حال الله عزوجل برای این بنده خودش، برای حضرت یونس علیه السلام یقطین را رویاند و اونجا یونس علیه السلام چند وقتی که ماند حالش خوب شد، الله عزوجل او را فرستاد به طرف نینوا. این شهر نینوا بود، نینوای عراق. گفت برو دوباره برای اون قوم تبلیغ کن. جمعیت اونها را الله عزوجل اینجا ذکر فرموده و ارسلناه الی 100,000 او یزیدون، ما او را فرستادیم به سوی 100,000 نفر، 100,000 او یزیدون یا بیشتر از 100,000. او اینجا به معنی تنویع نیست، او به معنی بل هست. تفسیر قرطبی گفته ما او را به سوی 100,000 نفر فرستادیم. او یزیدون ای بل یزیدون، بلکه بیشتر از 100,000. یعنی اون ملت، اون قوم 100,000 نفر بودند، همه اینها قرار بود ویران بشند، هلاک بشند. ببین در گذشته هم که مردم هلاک شدند یک بار چقدر زیاد. الله می فرماید فآمنوا فمتعناهم الی حین، آنان ایمان آوردند
ما آنها را متاع دادیم به برکت ایمان. متاع به معنی بهره گرفتن از زندگی، ادامه زندگی. این هست تقدیر معلق. ببینید گاهی که ما میگیم به سبب اعمال حتی عمر انسان اضافه میشه. این قوم قرار بود مثلا دیشب تمام بشند، دیشب فاتحشون خوانده بشه، ایمان آوردن، خدای عزوجل چند سال دیگه گذاشت. پس در تقدیر معلق اینجور هست که اگر این قوم ایمان آورد هلاک نمیشه، اگر ایمان نیاورد هلاک میشه. پس تا چند سال دیگه اونها را ما گذاشتیم. فاستفتهم لربک البنات ولهم البنون. خب بعد از اینکه واقعات انبیاء علیهم الصلوات و التسلیمات تمام شد و در این واقعات الله عزوجل اثبات فرمودن که انبیاء در مشکلات، در سختی ها محتاج الله بودن، فقط الله را فریاد می زدن. حال روی سخن به سوی مشرکان مکه که شما چرا از خدا استمداد نمی کنید، شما چرا الله را فریاد نمی زنید. و همچنین الله عزوجل توبیخ می کند، سرزنش می کند مشرکین مکه را که شما برای خدا دختر انتخاب کردید، دختر نسبت دادید به سوی الله یعنی فرشتگان را، و باز خودتون برای خودتون پسر میپسندید. الله تعالی طبق دیدگاه اونها و الا از نظر فضل فضیلت دختر و پسر، فضیلتشون بر دختر بودن و بر پسر بودن نیست، فضیلتشون بر اخلاق و فضائل و تقواست. اونی که اخلاق و تقوای بهتری داشته باشه اون بهتره. پس اون چه که اینجا سخن گفته میشه بر اساس دیدگاه مخاطب است. الله می فرماید فاستفتهم لربک البنات، آنان رب بپرس آیا برای ربت دختران هستند، ولهم البنون، و برای آنها پسران. یا اینکه اصلا شما اونجا تشریف داشتید که ما ملائکه را دختر بیافرینیم، به عنوان مؤنث خلق بکنیم؟ کی گفته ملائکه مؤنثند، ملائکه دخترند که شما دختران خدا می نامید؟ قبلا این بحث را داشتیم که ملائکه از تذکیر و تأنیث بدور هستند، نه دخترند نه پسرند، نه مذکرند نه مؤنثند. اونها اصلا اون چیزی که ما داریم، اون غریزه هایی که ما داریم، اون احساساتی که ما داریم، از اینها پاکند، از اینها بدورند. الله می فرماید ام خلقنا الملائکة اناثا وهم شاهدون، یا اینکه آیا ما ملائکه را مؤنث آفریدیم اینها شاهد هستند؟ یعنی چنین چیزی نیست. الا انهم من افکهم لیقولون ولد الله، الله می فرماید اینها از دروغشان، از افکشان میگویند ولد الله، خدای عزوجل فرزندی آورده، فرزند دارد، در حالی که و انهم لکاذبون، اینا دروغ میگویند، اینا در این ادعایشون کاذبند. اصطفى البنات علی البنین، آیا انتخاب کردید بنات را بر بنین؟ ما لکم کیف تحکمون، چی شده شما را چگونه داوری میکنید، چگونه قضاوت میکنید؟ افلا تذکرون، این نفی دلیل عقلی هست، یعنی یه مقداری به عقلتون بر نمیگردید، تذکر حاصل نمی کنید، چیز بسیار بد و قبیحی و زشتی داره میگید. ام لکم سلطان مبین، افلا تذکرون عرض کردم نفی دلیل عقلی هست، ام لکم سلطان مبین نفی دلیل نقلی است. یعنی آیا شما مدرک روشنی دارید بر این گفتهتون، بر این ادعایتون؟ سلطانی هست، مدرکی هست؟ فأتوا بکتابکم ان کنتم صادقین، اون مکتوبتون را، اون نوشتهتون را بیارید اگر راست میگید، اگر واقعا مدرکی دارید. الله عزوجل در رابطه، ببینیم ما این مطلب را فراموش نکنیم که در این سوره مبارکه، چون بیشتر سه قشر را مردم پرستش میکردن، یکی بندگان صالح را، یکی ملائکه را و یکی جنات را. هرچی که بتی صنمی چیزی درست کرده بودن، این بت و صنم نمادی بود از یا انسانهای خوب
یا از جنات، حتی بت جنات را درست کرده بودن. ما در مقدمه کتاب التوحید خواندیم در مسئله لا. و همچنین گاهی بت فرشتگان را، هر تصویر تخیلی که خودشون از فرشتگان داشتند، از پریها، از جنات داشتند، بتش اونها را به همون صورت درست میکردن. دیدید بعضی تابلوها سری تصویرهای عجیبی دار، میگن این تصویرها تصویرهای پری هستند، جنات هستند، دختران سرات جن. خب اون تابلو نویس را بگو که شما کجا دیدین اینها را که شما تصویر اونها را کشید؟ یک تخیلی که در ذهنش هست اون به تصویر میکشد. به هر حال الله میفرماید وجعلوا بینه و بین الجنة نسبا، قرار دادم بین الله و بین جنات نسبی، خویشاوندی. وقتی که به اونها گفته میشد، به مشرکین که شما میگین ملائکه که بنات الله هستند، دختران خدا هستند، خب مادرانشون کی هستند؟ میگفتند علیاذ بالله خداوند رشته داری و خویشاوندی برقرار کرده با سرات جنات، با سرداران جنات، چون خود جنات اینها را نشون میدادند. دختران اونها را و پریها را به عقد در آورده و از اون دختران جنات ملائکه متولد شدند. الله می فرماید که وجعلوا بینه و بین الجنة نسبا، بین خدا و بین جنات نسب از خود ایجاد کردند. ولقد علمت الجنة انهم لمحضرون، همان جنات میدانند که اونها نه اینکه قرابتی دارند، نه اینکه خویشاوندی دارند، بلکه در جهنم حاضر میشوند. انهم لمحضرون فی جهنم، چون اکثرشون تمرد دارند، شرک دارند، مردم را به سوی شرک فرا میخوانند. سبحان الله عما یصفون، الله پاک است از آنچه که برای خدا توصیف میکنند، برای خدا بیان میکنند، اوصافی که برای خدا درست میکنند. پاک است الله عزوجل. تفسیر جلالین نوشته سبحان الله بأن لله ولد، از این پاک است که فرزند داشته باشه، پسر داشته باشه، دختر داشته باشه. الا عباد الله المخلصین فانکم وما تعبدون. الله عزوجل اینجا استثناء می کند، چون همه اینهایی که با خدای عزوجل حتی جنات را، ملائکه را نسبت می دادن، شریک می گرفتن، مشرکین بودند. این استثناء منقطع است. لکن عباد الله المخلصین، اما بندگان برگزیده خدا، بندگان برگزیده خدا چیه؟ جوابش ذکر نشده. علامه سیوطی در تفسیر جلالین گفته لکن عباد الله المخلصین فانهم ينزهون الله تعالی عما یصفون هؤلاء، بندگان مخلص خدای عزوجل پاکی خدا بیان می کنند از اوصافی که اینها بیان می کنند. یعنی بندگان مخلص خدا میگن خدا پاک است از شریک، از دختر داشتن، از پسر داشتن، از همسر داشتن، از عیوب مثل اون عیوب، از نسبت و خویشاوندی و رشته دار شدن با کسی، از اینا پاک است. پس بندگان مخلص پاکی خدا بیان می کنند. اما الله عزوجل خطاب می کنه مشرکین را، ای مشرکان فانکم وما تعبدون ما انتم علیه بفاتنین، شما و آنچه که می پرستید، یعنی شیاطین، چون شیاطین را می پرستیدند. اگر اونها ملائکه را می پرستیدند هم در واقع ملائکه نبودند، جنات بودند. گاهی ما قبلا خواندیم خودشون را به شکل ملائکه هم در می آوردند و خودشون را ملک معرفی می کردند. اگر یکی از بزرگان را، یکی از انسانها را می پرستیدند، بازم شیاطین بودند، اون انسان خبر نداشت. لذا الله می فرماید فانکم وما تعبدون، شما و شیاطینی که شما می پرستید ما انتم علیه بفاتنین، علیه ای علی الله، نیستید شما بر خداوند، یعنی بر علیه خداوند، بفاتنین منظور اینه که گمراه کنندگان مردم، به فتنه انداختن. یعنی نمیتوانی مردم را در مقابل خدا و بر علیه خداوند گمراه کنید.
مردم را شما نمیتونی گمراه بکنی الا من هو صال الجحیم، مگر کسی که خودش وارد جهنم بشه، یعنی کسی که خودش گمراه بشه، گمراهی در ازلش باشه، در تقدیرش باشه، بازم کار شما نیست. پس شما نمیتوانید اونها را گمراه کنید. و ما منا الا له مقام معلوم. این سخن فرشتگان است، حکایت از کلام فرشتگان. شما از سیاق میفهمید فرشتگان دارن میگند، الله عزوجل نقل میفرماید، الله حکایت میفرماید. یکی از گروه هایی که بیشتر مورد پرستش قرار میگرفتند از سوی مردم مکه کیا بودند؟ فرشتگان. ما در ابتدا این سوره هم خواندیم والصافات صفا فالزاجرات زجرا. فرشته ها اونها صف بسته، گوش به فرمان، شب و روز مطیع، از الله اطاعت میکنند. اونا چطور میتونن معبود قرار بگیرن؟ اونا که عابدند، اونا که تابعند، اونا که خادمند. اینجا هم به زبان فرشتگان گفته میشه که فرشتگان میگویند و ما منا الا له مقام معلوم. نیستیم ما از ما هیچ یک مگر برای او جایگاه مشخصی است، یعنی درجه معینی هست که چه کار بکنیم چه نکنیم. و انا لنحن الصافون، همانا ما صافون هستیم، یعنی صف بسته هستیم. صف بستن به معنی چیه؟ معنی مطیع هست، همیشه منتظر دستور هستیم. و انا لنحن المسبحون، همانا ما تسبیح گویندگان هستیم، شب و روز پاکی و تنزیه الله را بیان میکنیم. و ان كانوا لیقولون، الله عزوجل مجددا زجر و توبیخ بیان میفرماید. ان كانوا لیقولون، مشرکین چی میگفتند؟ ان كانوا انه كانوا لیقولون، بنویسی قبل از بعثت میگفتند. همین مشرکین که امروز بزرگترین شرک را انجام میدن، بزرگترین مخالفت را با رسول الله و قرآن انجام میدن، اینا قبل از بعثت میگفتند لو ان عندنا ذکرا من الاولین، اگر برای ما ذکری پندی اندرزی من الاولین بود. من الاولین ای من جنس الاولین، یعنی اگر خدا برای ما کتابی میفرستاد، پندی میفرستاد مثل تورات، مثل انجیل، از اون جنس بود، لکنا عباد الله المخلصین، ما از بندگان برگزیده خدا میشدیم، از بندگان منتخب الله میشدیم. قبلا اینطور میگفتند، حتی ایراد میگرفتن بر یهود و نصارا که اینها قدردانی نمیکنه از کتابی که بر اونها نازل شده. اگر برای ما چنین کتابی نازل بشه، برای ما چنین پیامبری بیاد، ما که سر میدیم، جان میدیم. اینطور میگفتن. الله میفرماید الان که کتاب آمده، الان اون ذکر آمده، چرا قبول نمیکنن؟ فکفروا به، این بعد از بعثت. آنچه که ادعا بود، ادعا مربوط به چیه؟ به قبل از بعثته. اما الان که مبعوث شد، فکفروا به، به او کفر کردند، انکار کردند. فسوف یعلمون، ان قریب میدانند نتیجه این کفرشان را. ولقد سبقت کلمتنا لعبادنا المرسلین. تا به حال همش وعید بود، همش تخویف بود، تهدید بود برای مشرکان. حال بشارت هست برای بندگان مخلص الله عزوجل، مرسلین. اما این خدمت شما عرض کنم که موضوع سوره همین بود که این انسانهای نیک، انسانهای پاک، انبیا، همه و همه در تمام کمالات خودشون محتاج الله عزوجل هستند. ولقد سبقت کلمتنا لعبادنا المرسلین، کلمه ما پیشی گرفت. منظور اینه که فیصله شد برای بندگان فرستاده شده. چی اون کلمه چیه؟ کلمه معنی وعده، وعده که قبلا نوشته شده، مکتوب شده، اینه که انهم لهم المنصورون. به اعتبار نتیجه این بندگان مرسلین ما، بندگان فرستاده شده ما،
اینها یاری می شوند و ان جندنا لهم الغالبون و همان لشکر ما اونها غالبند. ببین پس لشکر خدای عزوجل فقط فرشتگان نیستند. قبلا روی لشکر در درسی تبصره عرض کردم که لشکریان الهی بر دو قسم هستند، زمینی آسمانی. زمینی مجاهدین، آسمانی فرشتگان هستند. و ان جندنا لهم الغالبون، لشکریان ما غالبند. فتول عنهم حتی حین، یعنی بالاخره حرف اول و آخر ما لشکریان ما اینا پیروز میشن. اما در حال حاضر از اونها اعراض کن، منتظر باش تا اون وقت برسه، دستور جهاد برسه، دستور نبرد با این دشمنان برسه. اما فعلا فتول عنهم حتی حین، تا یه مدتی از اونها اعراض کن. اعراض کن به این معنی نیست که تبلیغ نکن، یعنی درگیر نشو. و ابصرهم فسوف یبصرون، منتظر باش برای آنان و ببین، آنها هم عن قریب میبینند. افبعذابنا یستعجلون، آیا نسبت به عذاب ما اونها عجله دارند؟ چون مشرکین میگفتند این وعده کی هست، زودتر بیاد، زودتر عذاب میخواهیم. الله میفرماید فاذا نزل بساحتهم، زمانی که عذاب در میدان اونها نازل بشه، ساحه میدان را میگن، منظور بر اونها، بر خانه های اونها، بر کاشان های اونها. فساء صباح المنذرین، اون صباح، اون صبح بسیار صبح بدی است برای ترساننده شدگان. منذرین اونهایی که از عذاب الهی بیم داده شدند، ترسانده شدند. و تول عنهم حتی حین، و باز هم تکرار هست و تأکید هست، تا مدتی اعراض کن، بر تمسخرشون پروا نکن، بر اذیت و آزارشون پروا نکن. و ابصر، منتظر باش و ببین. فسوف یبصرون، آنان هم عن قریب میبینند. سبحان ربک رب العزة عما یصفون، این خلاصه تمام سوره هست. ببین در این سوره شما چی خواندید؟ همین مطلب خواندید که فرشتگان همه صف بسته تابع دستور الله تمام مأموریت ها را اونها انجام میدند. جنات را خواندید، جنات بندگان عاجز حتی میرن خبرچینی بکنند، استراق سم بکنند، هی مورد شلیک قرار میگیرند، زده میشند که پودر میشند، از بین میرند، عاجز، ناتوان، دستشون از زمین و زمان کوتاه. انبیا خواندیم، این انبیا چه مشکلاتی برایشون آمد، همه را خدا نجات داد، به همه خدا لطف کرد. پس بهترین ها اینها هستند. اینها وقتی که همه عاجز هستند، معلوم میشه الله از هر شریک پاکه. سبحان ربک رب العزه، پاک است رب تو، اون ربی که رب العزه هست، یعنی رب غلبه هست، بر هر چیز مسلط، بر هر چیز غالب. پاک است از چی؟ اما یصفون، از آنچه که مردم توصیف میکنن، از آنچه که مردم بیان میکنن. مردم چی میگفتن؟ یکی برای خدا شریکی توصیف میکنن، یکی دختری، یکی پسری. از همه این عیوب الله عزوجل پاک است. و سلام علی المرسلین، سلام خدا باد بر مرسلین، ای المبلغین عن الله تعالی للتوحید و الشرائع. جلالین گفته یعنی خدای عزوجل سلام میفرستد بر مرسلینی که این پیام الهی را، پیام توحید را، پیام یکتاپرستی را به انسانها رساندند. والحمد لله رب العالمین. و ثابت شد از مجموع این دلایل که تمام تعریفات، اوصاف خوب، اوصاف الوهیت و صفاتی که مخصوص الوهیت هستند برای الله، آن اللهی که رب عالمیان است. و جلاله اینجا نوشته والحمد لله رب العالمین علی نصرهم و هلاک الکافرین. چونکه انبیا را خدای عزوجل و سلام علی المرسلین آمد، انبیا را الله کمک کرد و کفار را، دشمنانشان را نابود کرد. پس میفرماید این والحمد لله رب العالمین به اون مناسبت.
صدق الله العظيم. نداء الحق صوت قد شجاني وبلغني الحقيقة والأماني، وكان لي السبيل إلى المعالي ونورا للهداية والبيان.